خب دوستان خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. استریم پارت 2 ریز آفگان رو داریم یا همون اسلحه سازی عموهانی. بریم پارت 2 شو با هم بگیریم و اینکه امشب ببینیم میتونیم ساختمون جدید آزاد بکنیم، میدون تیر و اینا. بریم که داشته باشیم با هم دیگه. خب بریم لود. خب برگردیم فروشگاهمون. یه دونه ساختمون اینجاه، این اول بریم نگاه بکنیم ببینیم که چیزی بالاش هست نیست. بچه ها گفتن که حتما بالاش نگاه بکن. خب یه دونه اسلحه اینجاست، دراپ کنیم. چرا میره تو زمین؟ خب غذا هم نداریم، یه غذا بخوریم. انرژی داشته باشیم. خب این که گذاشتیم اینا. خب یه دونه بدنه تفنگه. خب یه دونه هم لوله پیدا کردیم. چرا میره تو زمین؟ من نمیدونم چه وضع گیم سازی آخه. حالا خوبه 60 تا دونه آپدیت داده. اگر مثلا آپدیت اولش بود میخواست چی کار کنه؟ شما 3. خب نوار آخرم پیدا کردیم، مثل اینکه یه آهنگ جدید برامون آزاد شد. این فردا آهنگ رو بذاریم تو رادیو ببینیم که آهنگ جدیدش چیه. یه لحظه بریم این قطعات تفنگ رو برداریم بیاریم. فردا روز شلوغیه، کلی باید اسلحه درست بکنیم. فردا یه پول درست حسابی باید جمع بکنیم، بریم ساختمون پشت رو آزاد بکنیم. و اینم قطعه آخر. یه 3-4 تا مقطع اسلحه درست کردیم. حالا تا فردا بشه بعد یک لحظه. خب قطعاتی که داریم، یه دونه بدنه داریم، دسته، نوک تفنگ، صدا خفه کن، خشاب، بنداق میخوایم که نداریم. مغازه رو اول باز بکنیم، اینا که داریم و فعلا بفروشیم. یه ذره پول دستمون بیاد بریم برای ادامش. چراغ باید بگیریم حتما برای این داخل. و اینکه ساختمون پشت رو آزاد بکنیم. یخچال خیلی مهمه، یخچال این روبرومون یخچال رو بچه ها گفتن که حتما بگیر، ولی $400 فعلا پول نداریم. تا ببینیم که مشتری میاد تو یا نه. برو خدا بیا. خب یکی اومد، همون سیبیل قشنگ. تو نمیای تو؟ خب دزد اومد. نگاه شانس ما رو نگاه کن. خوشحال شدیم گفتیم اومدن اسلحه بخرن، شانس ما دزد اومده.
نمیدونم چرا هر کی میاد تو دزده. یه آدم حسابی در این مغازه رو واکنه بیاد تو. به به، مرسی. 547 تا پول داد. خب بعدا مثل این که نیرو میتونیم بیاریم تا جایی که من فهمیدم. آها اینو گفتن چیز خوبیه اگه فعال بکنی. چه خانمه با شخصیتی. بیا اومد پولش هم داد. حالا یارو اومده بود داشت میدزدید. مغازه رو ببندیم بریم سریع ذره لوازم بخریم، برگردیم شروع کنیم دوباره تا اینا فروش میره. یه دو سه تا اسلحه دیگه درست کنیم. این بدنه خوبیه، این خوبه، این عالیه. به چه دوربینی. این دوربین خوبی بود گرفتیم. این قنداق خوبیه. اینا این عالیه، پولمون نمیرسه. اینم که هیچی. اینم خوبه گرونه، پول نداریم. اینجور مواقع یه چیت به درد اینجور مواقع. یه چیت بزنیم مثلا یه 5000 تا پول بهمون بده. ولی نه، ما نون حلال در میاریم اینجا. دوربینه رو میزنم رو این تفنگه، الان گرون میفروشمش و کار جمعه. اینم از این، اینم از این. خب مغازه رو باز کنیم، 3 تا اسلحه رو بفروشیم، یه ذره پول گیرمون بیاد. البته تا اینا میان تو مغازه ما سریع بریم یه ساندویچ بخوریم و برگردیم تا اسلحه‌مون رو ندزدیدن. مرسی. بفرمایید تو، بفرمایید تو، مغازه مال خودتونه. خب بیا دیگه، تو رو خدا، تو که ماسک داری، بیا بریم تو. اومد. چه آدم با شخصیتی بود. حالا الان میاد دزد از آب در میاد. شانس ماه دیگه، الان میاد میدزد. نه آدم حسابی بود. به به، 780 تا این تفنگه که جدید جمع کردیم، 780 تا پولش بود دیگه. دست اینام که نمیخواد. و به خانم با شخصیتی، کیف گوگولی مگولی هم انداخته تو دوران زامبی. بله خب 1000 تا پول داریم. مغازه رو ببندیم بریم زودتر لوازمی که میخوایم رو بگیریم. الان بدنه اسلحه زیاد داریم. الان قنداق میخوایم، دوربین میخوایم، 2 تا دوربین. این قنداق خیلی خوبه، اینم بدی نیست، اونم که به کارمون نمیاد. خب داریم، به کارمون نمیاد. این حالا خوبه، اینم خوبه. اینجا که چیزی نمیخوایم. آها لوله میخوایم، 2 تا لوله بلند بگیریم که داشته باشیم. یه دونه نایف میگیریم و اما صدا خفه کن. 373 تا پول داریم، میتونیم یه دونه از این گرونا بگیریم. میتونیم یه دونه گرون بگیریم، به نظر من عقلانی تر. توی اسلحه‌ای که قطعاتی که گرون تره سودش بیشتره. تو حالا جمع کردن اون اسلحه و اینا سود بهتری به همون میده. اینو بندازیم روی اینو، صدا خفه کن، چاقو، یه همه چی باید بندازیم روش دیگه چاره ای نیست. قنداق و دوربین. دوربینش بچه ها 6S. خب سریع جمعش کنیم بذاریمش واسه فروش. 872 تا پولشه، یعنی پول کل این لوازمی که دادیم همین یه دونه اسلحه در میاره.
آقا شب نشده باید پول جمع بکنیم که توی اون حراجی شب که میخوایم بریم اونجا پول داشته باشیم. در مغازه رو سر سامون بدیم، آتش خالا رو جمع بکنیم دیگه. خبری نیست. نه بفرمایید. چی نیست؟ خانم بفرمایید تو. خانم با حجابی برو تو، برو تو. شما بفرمایید تو. تو همیشه خوب خرید میکنی، تو بیا تو. هیچکی تو نمیاد. چرا؟ مغازمون بد جاه یا به خاطر ایناست؟ کنم نمیبینن مغازه رو. این چوب موبا رو باید بکنیم رو پنجره. یا آهنگم بزنیم. خب حالا گرونه رو بخر دیگه. آف بیا دزد در برو بی تربیت. بچه ها راستی پارت یکشو براتون گذاشتم تو کانال، اگر ندیدید حتما برید ببینید، لایک بکنید کانال منو. چی بود؟ داشتم میگفتم حتما بچه ها لایک بکنید، کانال منو دنبال بکنید، بهترین حمایت برای من. برو بی تربیت. من نمیدونم چرا هرچی دزد ریخته اینجا. تو زمان زامبیه همه زندگیتون رفته دیگه، 4 قرون پول اصلا هم نمیخوای بدی. خب این اصلا رو بدزدی دیگه عمل نمیکنه که، جلو زامبیه تیر نمیزنه میمیری. این چیه؟ این که مونه. اینم که چرا بود است. تو بخر، تو به قیافت میخوره آدم با شخصیتی باشی. سیبیل هم داره، تحریش هم داره، ریش پایین هم داره. بله آقای با شخصیتی بود، خرید. عالی. 945 تا پول داریم. خب لوازم اسلحه سازی اینو داریم. قنداق نداریم فقط. چرا؟ قنداق هم داریم. عالی. این روز نیاد تو. خب اینم خرید. خیالمون راحت شد دیگه الان مغازه رو میبندیم و بریم سراغ اسلحه هایی که داریم. چی شد؟ دوربین؟ آفرین دیگه. صدا خفه کن. این لوله است. خب چیز دیگه هم که این اسلحه نمیخواد دیگه. قنداقش پیچه. اینم پیچ شد، اینم شد و تمام. اینم بذاریم برای فروش. خب میتونیم یه کاری بکنیم. الان بریم اول یه غذا بخوریم، بیایم با پولی که داریم لوازم اسلحه بخریم، امشبم بگذرونیم. با سودی که میکنیم فردا بی تربیت ریخ رو همه. فردا یخچال رو را بندازیم و یخچاله رو پر کنیم تا 93 748 749 750. الان در میبنده. سریع بخریم. اینم میخوام، اینم میخوام، اینم میخوام. انداختمون بیرون، در و بست. خب تعطیل شد اینجا. این نوارم اینجا 9 بودیم دیگه. 3 بذار ببینم چراغ چنده بخوایم بخریم. 50 تا. اینجا چراغ واسه من خیلی مهمه که میخوایم کار بکنیم. اینم 50 تا، اینم 50 تا، اینم 50 تا. خب 200 تا رفت از حسابمون، ولی به جاش روشن شد. خوب شد. خب بریم بخوابیم یا پول داریم بریم خرید کنیم. بریم پیش اون یکی ببینیم قطعه به درد بخور چی آورده. بریم 4 تا قطعه بخریم برداریم بیاریم. خب بدنه که دارم. اون ناغه رو میخرم، دسته خوبیه، اینو میخرم. خشابه قیمتش خوبه. لوله میخوام، این لوله رو میخوام. به چه دوربینی.
آقا این جعبه هایی که میگه این کجا میذاره؟ واسه چیز میزم از همون میخره اگه بخوام بهشون بفروشیم یه موقع. خب سری بریم. مپش کلی چیز واسه آزاد کرده. اینجا باید همه آزاد شه، پشت باید آزاد شه. بریم یک تا اسلحه امشب درست کنیم تا حوصلش هست. این لوله رو بذار روش، خوشگله. دوربینم بذار روش، این قنداق هم بذار و واسه زیرش هم که چیزی نداره. خب اینو ببر. 491 پول این اسلحه شد. خب بریم یه دونه دیگه هم درست کنیم. بدنه که داریم، دوربینم داریم، لوله، قنداق دیگه. چیز دیگه هم که نمیخوره بهش دیگه، نه خشاب و اینا میشه نمیخوره. خب 3 تا اسلحه داریم. فردا اول صبح اینا رو بذاریم واسه فروش. بعد دیگه بدنه چی داریم؟ یه دونه دیگه بدنه اینجا داریم، یه دونه خشاب. خب الان قنداق نداریم، لوله داریم، دوربین هم نداریم، دسته هم داریم. خب این نصف کاره شد، این نصف کاره شد. بریم بگیریم بخوابیم تا فردا. خب یه لحظه بچه ها من ببخشین. من این رست اینترنت همو چنج بکنم. خب اینترنتمون هم چنج کردیم، سرعت هم باید بهتر شده باشه. خب اوکی. خب بریم. قنداق میخوایم، دوربین میخوایم. 98 تا پول داریم. اوه هیچی نمیتونیم بخریم. فقط مغازه رو باز کنیم. مغازه رو باز کنیم. خب حدوداً 300 تا این، 300 تا اون، 600 تا، 500 تا، 1100 تا. به 100 تا هم داریم، 1200 تا تقریبا گیرمون میاد. البته گشنمونه. اول بریم سریع غذا بخوریم تا آقا دوزه نیومده تو مغازمون. یه برگر لطفاً. هات داگ داد باز بریم. من نمیدونم خونه بقیه هم ما رنگین تره. به اونا برگر میده با سیب زمینی، به ما میده هات داگ. بخر دیگه ندوزی ها. آفرین. خوشم میاد که انسان فهمیده ای هستی. بعدی آقا پلیسه با کلاه کابویی. تو هم بخر، جون مادرت ندوز، زشته. خب یه دونه دیگه بچه اسلحه داریم. این یکی هم اگه دزد از آب در نیاد دیگه گله رو زدیم. خب این هم دزد نیاد، خدا رو شکر. این هم پولشو داد. 1300 تا پول داریم. بریم زودتر اینجا خریدامونو بکنیم. یه بدنه این خوبه، اینم خوبه.
اینم خوبه، اینم خوبه، این خوبه، این عالیه، اینا که نه. این خیلی خوبه. داریم دیگه، نمیخوام. تیرم نمیخوام. اینو بده، اینو نه، اینو بده، نه. این عالیه بچه ها، یعنی کلی میذاره رو قیمت تفنگمون. دست اینام که داریم 300 تا رو من ترجیح میدم از تو اینا یه چی بخواستم. این عالیه. 123 تا 105 تا. تمام، پولامون تمام شد. پولامون تموم شد و بریم. خب اول بریم اینو ببندیم روی این خوشگل شه. قنداقم اینو ببندیم روش. یه دونه دوربین و تمام. اسلحه 761 دلاری. اسلحه خوبی شده، یعنی هر جوری حساب بکنیم طرف به کارشه. چرا یه چیو نبستیم؟ نبستیم. دستش نبستیم. خب تمام شد. اینو بذاریم اینجا. بریم سراغ یه اسلحه دیگه. یه زنگوله داره بچه ها گفتن گفتن اگه اونو فعال بکنی دیگه کسی بیاد تو صدا زنگ میاد، لازم نیست هی استرس بکشی دوز نیاد موقع تو. اونم تو همین فرصت ها اولین پولی که دستمون بیاد میخریم زنگوله. خب اینم از اینو و تمام. خب اینم شد 2 تا اسلحه، در مجموع 1000 تا پولشه. بریم سراغ بدنه آخر. دوربین نداریم، قنداق داریم، دسته موسش بد کار میکنه. اینم خشاب، اینم لوله. کسی نیست تو مغازه. اینم لوله. خب بذار لولهش رو عوض کنیم. لوله‌ای بذاریم که صدا خفه کن خور باشه. ندازی حواسم هست. حل آقا بود پولش شده. خب یه دونه صدا خفه کن دیگه. دوربین میخوایم، نداریم. همینو ببندیم. همینو ببندیم. خب اون یکیش هم فروش رفت. اون یکی هم خانومه خرید. خب 1000 تا پول داریم الان. این یکی هم بفروشیم دیگه مغازه رو میبندیم، بریم یه غذا بخوریم و عالی. خب 1600 تا پول داریم. 1600 تا. ساعت چنده؟ 4 بعد از ظهر. خب بریم. خب بدنه میخوایم، دوربین همیشه میخوایم، یعنی جزو واجباته. اینا که به درد نمیخورن، اینا به درد نمیخورن، اینا به کار نیست. اینا لوله این خوبه، طلایی خوبه، این خوبه، اینم طلایی خوبه، اینا که نه. 343 تا دوباره پول اینو بخوایم بدیم. 224 تا پول اینو بدیم، یعنی خب 317 تا داریم. با 317 تا میتونیم اینو بخریم.
می‌تونیم اینم بخریم. عالی شد. الان تقریبا همه چی داریم واسه یه 2 تا اسلحه، 2 تا 3 تا اسلحه الان همه چی داریم. خب یه بدنه، یه دوربین خوب، یه قنداق خوب، دسته گرون. از این بذاریم براش که بتونیم صدا خفه کن بذاریم و تمام. خب یه اسلحه‌مون کامل شد. خب اینم ببریم بذاریم اینجا. یه اسلحه دیگه‌مون اینو بگیر، دوربین، قنداق، دسته، اینم از این، اینم از این، اینم از این. خب اینم کامل شد. خب 2 تا اسلحه خوب الان داریم. چقدر پولشه؟ 800 و 600. خیلی پولشه. خب تا شب نشده ببینیم مشتری میاد تو. ساعت 7. الان دیگه مثلا بدنه نداریم، بعد بریم بدنه بگیریم. بدنه نداریم، دوربین خوب نداریم، قنداق نداریم، دسته خوب نداریم، لوله داریم، صدا خفه کنه خوبم نداریم. اینا بریم بگیریم. بریم. خب بریم کسی میاد تو. شد. اومد بخره. ساعت 8 شد. بعد میگیریم بخوابیم. پولم نداریم حتی بریم مغازه شبونه خرید کنیم. بد شد. بله بله خیلی خوش اومدیم. بله اول صبح ساعت 7 تا من اسلحه نفروخته بودم. یادم رفت مغازه رو ببندیم. آره خب عالی شد. شانس آوردیم که دزدمزد نیومد ببره. خب بچه یه لحظه. چرا؟ خب مثل این که نمیشه. خب عالی. خب کلی پول داریم الان واسه خرج کردن. مغازه رو ببندیم، سری بریم 2 تا دونه بدنه تفنگ خوب بخریم.
بدنه به درد بخور. هیچی. ما نکن این کارو با من آخه. مور کامپلیت کجا میره این کامپلیت ها؟ بگیریم کارچاری نیست دیگه. دسته خوبم گرفتیم. خشاب خوب گرفتیم. اینو گرفتیم. اینم بگیریم با 500 تام بیایم یه دونه اینو بگیریم. 73 تام دیگه هیچی نمیتونیم بگیریم. بریم غذا بخوریم. بریم یه غذا بخوریم و سریع برگردیم. امروز کلی کار داریم. امروز باید یخچال رو بندازیم. بعد ساعت 10 صبح سریع شغل رو جمع کنیم. خب بدنه به درد بخور نداریم دیگه. الان بعدیش اینه دیگه. الان همه چی داریم، بدنه خوب نداریم که اینا روش نصب کنیم. مجبوریم یه دونه از این بدنهای خودی رو برداریم. خب لوله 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 لوله‌ای که بشه صدا خفه کن روش گذاشت. صدا خفه کن گرون هم روش میذاریم و چاقو هم که جا نداره. خب این خودش شد یه اسلحه $1000. عالی. قنداق نداریم الان. بابا چه وضعشه. خشاب هم نداریم. قنداق میخوایم و خشاب. بیایید بخرید، بیایید بخرید. خدا بیا حراجش کردن. خب بچه‌ای که تازه اومدن تو استریم خیلی خوش اومدین. خیلی خوش اومدین. خب عالی. خشاب میخواستیم با قنداق. قنداق خوب. این خوبه، این خوبه، این هم خوبه. خشاب خوب، این خوبه. هیچ کدوم دیگه خوب نیست. این خوبه. این هم دوست دارم من. همه چی روش نصب میشه. 571 هم اینو میخریم و تمام تمام. الان دیگه اسلحه میفروشیم، یخچال میخریم. بدنه نداریم، نه دوربین رو داریم، قنداق رو داریم، خشاب نداریم. عالی.
کی نیومد تو؟ چراغا روشن. ندوزی ها، بچه خوبی باش بخر. خب حالا این خشاب میخواد این تفنگ آخه، یعنی چی؟ این گرونه رو زیرش. پولی یخچال رو باید در بیاریم. قول دادی. خشاب بده. خشاب بده. وایسید اومدم، وایسید اومدم. گشنمونم هست. خشاب. عالی. بیا بیا آوردم، بیا. باشه باشه باشه. غذام بدید. قنداق داریم. حالا دسته نداریم. او با چه زندگیه. خیلی گرونه. با اینا هم نصب نمیشه. کجا؟ بی تربیه. خب خب این خرید. الان چی نداریم؟ خشاب نداریم. زنم همه چی داریم. بدنه نداریم. هیچی نداریم. فقط لوله داریم و آخریش. الان دسته نداریم، خشاب نداریم. اینا رو بگیریم. دسته خوب به اشکال نداره، گرونشو بده. قنداق خوب. بریم. اندازه یخچال پول داریم. این هم یخچال که قولشو داده بودیم. حالا باید بریم واسش خوردنی، نه اونجا که غذا میگیریم بگیریم، بریزیم داخلش. خب دسته رو روی این ببندیم. دوربینم که دسته نمیشه. 372 تا. تا نرسیده بذارم اینجا بخرمش. خدا 15 دقیقه مونده دیگه. جون مادرت. آهنگ روشن کنم. آهنگ جدیدش چیه؟ آهنگش قشنگه. مثل آهنگ قبلیه نیست. آهنگ قبلی خیلی تند بود. اینم یه جوری انگار میخوام من حمله کنم. خب یخچالم گرفتیم. عالی بچه ها. اینم خواب و پارت امشبم. این بازی تموم شد. پارت دوشم که الان رکورد کردیم براتون تا فردا صبح میذارم. پارت سشم براتون فردا رکورد میکنم. حالا یا تا فردا شب یا نهایتا پس فردا صبح براتون میذارم. و اینکه خیلی دوستتون دارم. یادتون نره حتما منو دنبال بکنید. مرسی که هستید. گودبای.